چشم دل باز نماید بهار آمده است، در و تیریزه گشاید بهار آمده است. ریز باران سحرگه چقدر شیرین است، که نه از دل بزداید بهار آمده است. همه جا تازه و تر چون دل دیهاتی من، غزل عشق سراید بهار آمده است. گل زردک خبر از فصل بهار آورده است، خیر مقدم که بیاید بهار آمده است. ایام بهار آمد و باغ و چمن شکفت، صحرا شکفت و یاوه و هم یاسمن شکفت. پیغام بهار آمد و اندر نگاه من، گویا که سنگ و خاک و هوای وطن شکفت. از خوانش و از چهچه مرغان خوش صدا، سیبرگه به رقص آمد و هم نسترن شکفت. در روزک نوروز خوشا بهر عاشقان، خورشید وش و قورخ و گل پیرهن شکفت. دمیده سبزه در صحرا مبارک باد نوروزی، شکفته غنچه و گلها مبارک باد نوروزی. بهاران آمد و اکنون بخندد غنچه در صحرا، برفته لشکر سرما مبارک باد نوروزی. ای یار بهارآیین نوروز مبارک باد، پرورده فروردین نوروز مبارک باد. ای دست بهارآلود، ای چشم خمارآلود، ای کاکل عطرآگین نوروز مبارک باد. ای غرقه خواهش ها سرمست نوازش ها، ای عاشق فرخ دین نوروز مبارک باد. ای سینه بیکینه، ای قلب چو آینه، ای خانه مهرآگین نوروز مبارک باد. ای راز تری باران بر گوش دل یاران، تبریک بگو شیرین نوروز مبارک باد. ای هفت نشان از شین در سفره جان بنشین، ای هفت سلام از سین نوروز مبارک باد. یاد داری تاجیک از دور کهن، چند بار میهنت را سوختند، باز فرزندان با ناموس تو مشعل صلح و صفا افروختند. سوختند فرهنگ تو اما نسوخت، چون که فرهنگ تو در مغز تو بود، تو لوای معرفت افروخته، خود فروز پیشه نغز تو بود. اینک استقلال داری ای وطن، خوشترین اقبال داری ای وطن. در هوای صلح و امن و دوستی، کفتری خوشبال داری ای وطن.